سر خط خبرها. بازگشت دیپلمات حامی تعامل با تهران به دولت آمریکا. انتصاب رابرت مالی به عنوان نماینده کاخ سفید در امور ایران تقریبا قطعی است. موفقیت کارآزمایی یک واکسن دیگر کرونا. شرکت آمریکایی نوواواکس میگوید محصولش در مقابله با نوع جدید ویروس موثرتر است. احتمال اعدام جاوید دهقان، زندانی بلوچ به اتهام محاربه. عفو بین‌الملل از ایران خواست اجرای حکم را فوراً متوقف کند. و جنگ لفظی واشنگتن و طالبان درباره پایبندی به توافق صلح. پنتاگون میگوید طالبان از خشونت‌ها نکاسته. طالبان میگوید آمریکا غیر نظامیان را بمباران می‌کند. سلام به شما، عصرتون بخیر. خوش اومدید به این بخش خبری از تلویزیون فارسی بی بی سی. من پریزاد نوبخت هستم. هنوز دولت آمریکا رسما رابرت مالی را به عنوان نماینده ویژه این کشور در امور ایران معرفی نکرده، اما منابع مختلفی از جمله در وزارت خارجه آمریکا تایید کردند که انتخاب آقای بایدن برای این پست رابرت مالی است. او جزو کسانی بود که در مذاکره با ایران و توافق برجام نقش مهمی داشت. سیاوش اردلان گزارش می‌دهد. خبری خوب برای آنهایی که آرزوی احیای برجام و پایان تحریم ایران را دارند. خبری بد برای آنهایی که می‌خواهند آمریکا با سیاست فشار حداکثری دست از محاصره اقتصادی ایران بر ندارد. سیاستی که به گفته حامیان رابرت مالی سیاستی شکست خورده است. هنوز رابرت مالی رسما نماینده دولت جو بایدن در امور ایران نشده. اما یک مقام وزارت خارجه آمریکا پیشاپیش خبر داد که انتصاب رابرت مالی قطعی است. رابرت مالی دیپلماتی کهنه‌کار و آشنا با خاورمیانه و از نسل برجامی هاست. اما خبر انتصابش فقط به این خاطر مهم نیست. به این دلیل نیز مهم است که نشان می‌دهد هیئت حاکمه پیشین آمریکا و حامیانش باید بپذیرند که ورق برگشته و حالا سکان سیاست آمریکا در مورد ایران دست مردی است که 2 سال پیش هم گفته بود تحریم ایران جواب نمی‌دهد. فشاری که به اقتصاد ایران در این مدت اومده بیشتر از اونی که بعضی ناظران پیش بینی می‌کردن، ولی مسئله اینه که از پا درآوردن اقتصاد کشور به خودی خود نشونی از موفقیت نیست. به صرف افزایش فشار شما نمیتونید سیاست‌های طرف مقابل رو تغییر بدید. حتی در مواردی کشور تحت فشار واکنش تندتری نشون میده تا دست بالا رو پیدا کنه یا ثابت کنه که در برابر ضرباتی که می‌خوره سکوت نخواهد کرد. نزدیک به یه هفته است که موضوع انتصاب رابرت مالی آزمونی برای جنگ اراده ها در واشنگتن بود. در یک سو بیشتر جمهوری خواهان آمریکا دست راستی های اسرائیل، عربستان و ایرانیان نزدیک به آنها، و در سوی دیگر اکثریت دموکرات ها، اتحادیه اروپا و فعالان ضد تحریم، هر کدام هم با تومارها و لابیگری های خود. دولت بایدن با انتصاب رابرت مالی وقتی رسما اعلام شود، قاطعیت خود را نیز برای بازگشت به برجام نشان می‌دهد. رابرت مالی تا پیش از این به عنوان رئیس یک مؤسسه تحقیقاتی طرفدار صلح به اسم گروه بین‌المللی بحران فعالیت می‌کرد. رئیس او حالا آنتونی بلینکن وزیر خارجه جدید آمریکاست. انتظار می‌رود با تکمیل شدن این تیم، دولت آمریکا تصمیم بگیرد دقیقاً می‌خواهد با برجام چه کند. آیا باید دولت آمریکا به دنبال یک توافق دیگر برود؟ نظر رابرت مالی این بود که چنین گزینه‌ای درستی نیست. وقتی برجامو نقض کردیم دیگه نمیتونیم به طرف مقابل بگیم بیا بنشینیم برای رسیدن به یک توافق بهتر گفتگو کنیم، چون حالا به شدت به ما بی‌اعتماد هستند. آیا آمریکا میخواهد آنگونه که 2 روز پیش آنتونی بلینکن گفت اول ایران وارد فاز تعهد کامل به برجام شود بعد آمریکا تحریم‌ها را لغو کند، یا آنگونه که ایران و وزیر خارجه‌اش گفته اول آمریکا پیش قدم شود، یا فرمولی دیگر که بعضی کارشناسان از آن با عنوان بازگشت همزمان دو طرفه از آن نام بردند. فرمول هر چه باشد، امروز رابرت مالی مردی است که در تهیه و اجرای آن راه تعامل و تنش‌زدایی را با ایران در پیش می‌گیرد. سیاوش اردلان، بی بی سی.
شایان سمیعی تحلیلگر مسائل آمریکا از واشنگتن با ما هستن. آقای سمیعی خوش آمدید به برنامه. اول برامون توضیح بدید که اگر این انتصاب تصویب بشه آقای مالی چه اهمیتی داره واقعا؟ با درود خدمت جناب عالی، بایستی عرض بکنم این مسئله از اهمیت بالایی برخوردار هست. به چه دلیل؟ به خاطر اینکه آقای مالی فقط در ظرف 4 سال یا 5 سال گذشته به مسائل امور خاورمیانه نمی پرداختن. ایشون در سالهای حتی 1998 تا 2000 هم که امریکا با فلسطینیا و اسرائیل در گفتگو بود برای مسئله صلح، ایشون در اونجا هم درگیر بودند و پیشینه بسیار درازی دارند در زمینه این که باید با تعامل با دولت‌های متخاصم امریکا رفتار بشه. و همون چیزی هم که الان داره پدیدار میشه این هست که عده‌ای در امریکا، چه حالا تندروهای دست چپی یا دست راستی باشن، با ایشون مخالفن، به خاطر همین مسئله که میگن ایشون پیشینه خیلی طول و درازداری داره در خاورمیانه و گفتگو رو بیشتر ترجیح میده به فشار. آقای سمیعی گفتید که این آقای مالی بیشتر در واقع به دنبال تعامل با ایرانه، از طرف دیگه ما میبینیم که مثلا وزیر خارجه آمریکا وقتی صحبت میکنه یا پنتاگون وقتی موضع گیری میکنه هشدار میدن درباره این که مثلا با شرارت های ایران در منطقه میخوان برخورد بکنن و مقابل ایران بیستن. فکر میکنید سیاست خارجه آمریکا بیشتر به کدام سمت نزدیک، تعامل با ایران یا مقابل با ایران؟ پرسش بسیار جالبیه. در حال حاضر امریکا میخواد از سیاست کجدار و مریض رفتار بکنه و استفاده بکنه. منظور من چی هست؟ این هست که امریکا میخواد از طرفی گوشه چشم یا چراغ سبزی به ایران نشون بده که ما علاقمند به رفع مشکل و معضل هستیم، اما از طرف دیگه میخواد که اون میزان قدرتی که در میان همتایان اروپایی خودش داره رو از دست نده و با اونها بگه که من از طریق تعامل حاضر هستم به شرطها و شروطها. و به نظر من آقای مالی و منصوب کردن آقای مالی به این مقام همون چراغ سبزی است که امریکا میبایست به ایران نشون میداد تا ایران هم بتونه قدم اول برای بازگشت به تعهدات برجامی خودش انجام بده و بعد سر سایر مسائل گفتگو بکنه. گفته که این در واقع چراغ سبزیه به ایران که آمریکا داره نشون میده، ولی وقتی که در صحبت‌های دو طرف نگاه می‌کنیم در واقع آمریکا میگه که ایران باید اول برگرده به برجام و تعهداتش رو در واقع انجام بده، از طرف دیگه ایران میگه که آمریکا باید اول تحریم‌ها رو برداره. یه جوری انگار یه گره کوریه. این چطوری باز میشه؟ این گره کور در مذاکرات پنهانی که در دوره قبل هم در عمان اتفاق افتاده بود و بعد یک دفعی به یک نرمش قهرمانانه ختم شد، در اونجا رفع و رجوع خواهد شد. این گفتگو در مقابل دوربین ها و اینکه وزیر خارجه فعلی امریکا یا وزیر خارجه ایران چه چیزهایی رو میگن حل و فصل نخواهد شد. به همین خاطر هست که وقتی آقای مالی الان هم اعلام کردند که از یک تیم گسترده‌ای میخوان استفاده بکنن با نقطه نظرات مختلف که بتونن یک هماهنگی ایجاد بکنن، به نظر من این گفتگوهای پنهانی و پشت صحنه بیشتر نتیجه خواهد داد تا اون چیزی که ما جلوی دوربین ها خواهیم دید. ممنونم از توضیحاتتون شایان سمیعی تحلیلگر مسائل آمریکا، متشکرم. نوع جدیدی از واکسن کرونا تولید شده که گفته میشود بیش از 90% در برابر ویروس موثرتر است. شرکت آمریکایی نوواواکس که این واکسن را ساخته میگوید محصولش برای جلوگیری از ابتلا به انواع جدید و جهش یافته ویروس در بریتانیا و آفریقای جنوبی هم کارساز است. بریتانیا 60 میلیون دوز از این واکسن را سفارش داده، در صورت تایید علمی تزریق آن را از تابستان امسال بریتانیا شروع می‌کند. شیدا هوشمندی گزارش می‌دهد. واکسن جدید کرونا ساخت شرکت نوواواکس، واکسنی که در اوج شیوع انواع جدید ویروس در بریتانیا و افریقای جنوبی آزمایش شده و حالا جواب آزمایش ها خبری مثبت دارد. ما روی 15,000 نفر در بریتانیا آزمایش کردیم. اتفاق بد برای بریتانیا در زمان آزمایش این بود که انواع مختلف ویروس و عفونت دیده می شد. اما برای ما که واکسن می ساختیم خبر خوبی بود، چون تونستیم نشون بدیم که واکسنمون روی انواع ویروس مؤثره. این واکسن در فاز سوم آزمایش هایش که در بریتانیا انجام شده بیش از 89% مؤثر بوده.
داوطلبان آزمایش بیش از 95.5% در مقابل ویروس اولیه کرونا مقاومت نشون دادند و به طور خاص نزدیک به 86% در مقابل سویه جدید بریتانیایی. نوواکس میگوید این واکسن روی سویه خطرناک و بسیار مصری افریقای جنوبی هم 60% مؤثر بوده. بعضی ها ممکنه بپرسن چرا به این همه واکسن نیاز داریم. خب تمام این واکسن ها برای تولیدشون محدودیت وجود داره. هرچی بیشتر واکسن داشته باشیم، سریعتر میتونیم جهان رو در برابر این ویروس ایمن کنیم. نوع آفریقای جنوبی ویروس همه رو تحت فشار گذاشته. اثر بخشی واکسن های موجود روی این نوع پایین تر از حد معموله و واکسن نوواکس هم 60% اثر بخشی داره که احتمالاً بالاترینه. حالا در کارولینای شمالی و شرق آمریکا هم موارد ابتلا به ویروس نوع آفریقای جنوبی پیدا شده. این روندی پر استرس خواهد بود. باید برای کاهش سرعت انتقال بیماری واکسیناسیون رو با واکسن های فعلی انجام بدیم تا یک واکسن مخصوص نوع آفریقای جنوبی ویروس کرونا تولید بشه. تولید واکسنی جدید خبری مثبت برای جهانی است که گرفتار کمبود واکسن است. گرفتاری که باعث اختلاف بین اتحادیه اروپا و عضو سابق و قدیمی آن یعنی بریتانیا شده. داستان این اختلاف را از این صندلی‌های خالی می‌توان خواند. صندلی‌های یک مرکز واکسیناسیون در آلمان. همه چیز با نظم ویژه آلمانی ها مهیاست، اما واکسن نیست. آلمان یکی از 27 عضو اتحادیه اروپا است که تازه هفته پیش از سوی شرکت بریتانیایی سوئدی آسترازنکا آگاه شد که به خاطر مشکل تولید ممکن است تحویل محموله های واکسنش به تعویق بیفتد. دولت بریتانیا پیش از اتحادیه اروپا با شرکت آسترازنکا قرارداد بسته و می‌خواهد تا اواسط ماه جاری میلادی تمام گروه‌های در اولویت را واکسینه کند. اتحادیه اروپا به این که کوتاهی آسترازنکا احتمالاً به خاطر اولویت دادن به بریتانیاست انتقاد دارد و می‌گوید این نقض مفاد قرارداد است. شناخت و مقابله با همه‌گیری ویروس کرونا شاید یکی از سیاسی‌ترین رویدادهای معاصر تاریخ علم است. از اثرگذاری در سرنوشت انتخابات تا اختلاف بین سیاستمداران کشورهای اروپایی و حالا منشأ ویروس که باز هم در صدر اختلاف‌های سیاسی قرار دارد. به همین خاطر مأموریت پژوهشگران سازمان بهداشت جهانی در ووهان چین زادگاه احتمالی ویروس اهمیت دارد. به ویژه جمع‌آوری شواهد از بیمارستانی در ووهان که نخستین مورد بیماری از آن گزارش شده، بازاری که گفته می‌شود ویروس از آنجا آمده و لابراتواری که نشت ویروس از آن یکی از احتمالات مطرح درباره چگونگی شروع همه‌گیری است. امریکا چین را متهم می‌کند که بخش مهمی از شواهد مربوط به شیوع ویروس را پنهان کرده و چین می‌گوید ویروس از بنیان از خارج چین و با بسته‌های مواد غذایی به این کشور آمده. سرنوشت مأموریت کشف حقیقتی که میلیون‌ها نفر به دنبال آن هستند، حالا در دستان دولت چین و میزان آزادی عمل ناظران سازمان بهداشت جهانی است. شیده هوشمندی، بی بی سی. عفو بین الملل از ایران خواسته که اجرای حکم اعدام یک زندانی بلوچ را متوقف کند. این سازمان حقوق بشری در بیانیه‌ای گفته که روند دادرسی و محاکمه جاوید دهقان در دادگاه انقلاب زاهدان به شدت ناعادلانه بوده و حقوق او در دادگاه تجدید نظر هم نقض شده. همزمان دفتر کمیساریای عالی حقوق بشر سازمان ملل هم موج اعدام‌ها در ایران را محکوم کرده و از مقام‌های ایران خواسته اعدام آقای دهقان را متوقف کنند. جاوید دهقان 31 سال است و حدود 5 سال پیش به اتهام محاربه به اعدام محکوم شد. بیشتر از رها بحرینی، پژوهشگر سازمان عفو بین‌الملل در لندن، درباره روند رسیدگی به پرونده جاوید دهقان پرسیدم. در تمام مراحل تحقیق، محاکمه بدوی و تجدید نظر، مجموعه تکان دهنده از موارد نقض دادرسی منصفانه صورت گرفته. به همین دلیل صدور این حکم اعدام حتی بر اساس قوانین ایران هم یک نقض فاحشه. بر اساس قوانین بین المللی اگر مقامات ایران این حکم رو به اجرا بگذارن، مرتکب نقض فاحش حق حیات و حق اصول دادرسی منصفانه میشن و ما از اونها تقاضا
تقاضا می‌کنیم که برنامه اعدامه جاوید دهخان رو که قرار فردا صورت بگیره متوقف بکنن و اجازه بدن که پیگیری‌های وکیل او برای ثبت و تقدیم درخواست اعاده دادرسی ادامه پیدا بکنه و به این درخواست‌ها توجه جدی بکنن. جاوید دهخان پس از دستگیری به مدت 3 ماه در شرایط ناپدیدسازی قهری نگهداری شده، به مدت 16 ماه در روند تحقیقات مورد بازجویی های همراه با شکنجه قرار گرفته، شکنجه های مثل ضرب و شتم، کشیدن ناخون و برهنگی اجباری. دادگاه انقلاب زاهدان هیچ توجهی به اینکه اعترافات تحت شکنجه گرفته شدن، موضوعی که جاوید دهخان در دادگاه در جلسه محاکمه مطرح کرده، توجهی نکرده، دستور انجام تحقیقات رو نداده، در حالی که هر زمان که مسئله شکنجه مطرح میشه مقامات موظف هستن که اعترافاتی که بیم اون میره از زیر شکنجه گرفته شده باشن رو از مجموعه مستندات کنار بگذارن و تحقیقات در این خصوص انجام بدن. دیوان عالی هم به جای اینکه به وظیفه خودش رسیدگی بکنه و اطمینان حاصل بکنه که یک حکمی که در پی یک دادرسی ناعادلانه صادر شده قطعی نمیشه، در یک رأی چند سطری این حکم رو در واقع تایید کرده و اصلا به محتویات پرونده هیچ توجهی نکرده و به این چه اقداماتی داره میشه برای اینکه جلوگیری بشه از اینکه این اعدام انجام بشه؟ عفو بین الملل علاوه بر صدور بیانیه، نگرانی های خودش رو با اتحادیه اروپا و مقامات سازمان ملل در میان گذاشته و از اونها هم خواسته که اقدامات لازم رو انجام بدن برای جلوگیری از این اعدام و برای دفاع از حق جاوید دهخان که دادرسی منصفانه حق او و سایر زندانیانی که در صف اعدام قرار دارن، به ویژه از اقلیت بلوچ که از آذر ماه امسال متحمل موجی از اعدام های تکان دهنده و به دنبال نقض دادرسی منصفانه شدن. علاوه بر این عفو بین الملل تلاش کرده که با مقامات عالی رتبه ایرانی هم تماس بگیره و از اونها درخواست بکنه که این اعدام رو متوقف بکنن و زمینه دادرسی عادلانه رو برای جاوید دهخان فراهم بکنن. توضیحات رها بهرینی رو شنیدین. نگاهی دوباره کنیم به مهمترین عناوین خبری این برنامه. به گفته منابع در وزارت خارجه آمریکا، رابرت مالی از چهره‌های کلیدی مذاکرات هسته‌ای به عنوان نماینده ویژه کاخ سفید در امور ایران منصوب می‌شود. کارآزمایی واکسن جدید کرونا که شرکت آمریکایی نوواوکس ساخته نشان می‌دهد که این واکسن در مقابل انواع جهش‌یافته ویروس هم کارساز است. در ادامه این برنامه، کارزار یک زن باهامایی برای مقابله با زباله‌های پلاستیکی. مذاکره کننده ارشد هیئت طالبان که گفته اگر اشرف غنی از ریاست جمهوری افغانستان استفاده دهد، این گروه حاضر است با حکومت جدید همکاری کند. شیر محمد عباس استانکزای که با هیئتی به روسیه رفته، ادعای مقام های آمریکا درباره ادامه روابط طالبان و القاعده را رد کرده. ریاست جمهوری افغانستان در واکنش به سخنان آقای استانکزای گفته طالبان عامل ادامه جنگ و خشونت در افغانستان است. علی حسینی از کابل گزارش می‌دهد. هیئت طالبان در هتل رادیسون کالکشن مسکو در ادامه سفرهای منطقه این گروه، پس از پاکستان، ایران، حالا روسیه و بعد چین. هیئت مذاکره کننده طالبان که بیش از 10 روز است پشت میز مذاکره با هیئت دولت افغانستان در دوحه قطر ننشسته، اینجا حکومت آقای غنی را سد راه صلح خواند. امروز اگر اشرف غنی از جنگ دست بردارد و بگوید که ما استعفا میدم و حکومت جدید را به خاطر صلح قربانی میدم، ما حاضر هستیم که با حکومت جدید به خاطر مذاکره میگیریم. در واشنگتن از دید پنتاگون، وزارت دفاع آمریکا، طالبان وعده خلافی کردند. طالبان بعد تعهدات خود برای کاهش خشونت و دست کشیدن از روابط با القاعده عمل نمی کنند. تا زمانی که آنها بعد تعهدات خود عمل نکنند، خیلی دشوار است که مذاکرات به نتیجه برسد. حدود 1 سال پیش آمریکا و طالبان به این توافق رسیدند که نیروهای آمریکایی از افغانستان بروند و در مقابل طالبان خشونت ها را کاهش داده و با گروه‌هایی مثل القاعده قطع رابطه کنند. آمریکا در یک هفته گذشته 2 بار گفت که طالبان این تعهدات را نادیده گرفتند.
ما با آمریکایی‌ها تعهد نامه را امضا کردیم، هیچ نوع خطری به آمریکا و به متحدین از اینا تا به حال متوجه نشده. این که در آمریکا اشخاص مختلف و به اشکال مختلف استیتمنت یا بیانات میتن، این موضوع شخصی از اون است. اما ما تیم مذاکراتی آمریکا که در رأس از او شغل خلیلزاد هستن، اونا چنین مشکلی رو با ما ندارن. با توجه به اینکه حکومت آقای غنی از توافق صلح آمریکا و طالبان چندان دلخوش نبود، در این اواخر و با آمدن جو بایدن اوضاع به مراد دلش به نظر میرسد. واشنگتن از یک طرف تاکید کرده که طالبان به تعهدات خود عمل نکرده و از طرف دیگر گفته که توافقنامه صلح با این گروه را بازنگری میکند. سفرهای منطقه‌ای طالبان به ویژه به کشورهای رقیب آمریکا، ایران، روسیه و چین نیز بی‌ربط به تغییرات در واشنگتن به نظر نمی‌رسد. سلام علیکم، ستوری مسیس هر بخیر. از مذاکرات هیئت‌های دولت و طالبان در قطر هم خبر بی‌خبری است. پس از آغاز مرحله دوم 20 روز پیش، تا کنون هیچ تغییری رخ نداده. مذاکرات در مرحله اول مانده. فقط کارشیوه آن نهایی شده و فهرست‌ها را دو هیئت در اختیار هم قرار دادند. علی حسینی، BBC، کابل. در ایران، مدیر عامل بانک صادرات دلیل مسدود شدن بعضی حساب‌های مهاجران افغان را مبارزه با پولشویی و شفاف نبودن عملیات مالی دارندگان حساب‌ها ذکر کرده. به گفته حجت الله سیدی، پیشتر از صاحبان این حساب‌ها خواسته شده بود مدارکشان را تکمیل کنند. او همچنین گفته بعضی از آنها نقل و انتقالاتی داشتند که به گفته او مشکوک بوده. در همین حال مشتبه توانگر، نماینده مجلس ایران، گفته این اقدام بانک صادرات بدون اطلاع قبلی به این مهاجران افغان صورت گرفته. صدای چند نفر از مخاطبانمون رو که این مشکل برشون پیش اومده با هم بشنویم. خب اینم وضعیت شهروندای افغانستانی تو ایرانه. یهو کارتامون رو قطع کردن، گفتن چی بیاین درستش کنیم. حالا کاش قبلش خبر میدادین، حداقل ما آواره نمیشدیم. ممکن بود یه نفر تو بیمارستان باشه. شما هم که ماشاءاللهتون باشه، چون کشورتون جمهوری اسلامیه، قبل اینکه پول بگیرین که آدمو بستری نمیکنین. حالا اون هیچی، این همه آدمو صبح زود کشوندین اینجا، کارش هم را نمیندازین، رفتین صبحونه میل کنید. خب آقای ظریف، واقعا این انصافه؟ الان شما دقیقاً دارین مثل شهروند ایرانی با ما رفتار میکنین. مرسی واقعا. حالا اینجا یه شعبه کوچیک توی روستای کوچیک، حالا ببین شعبه های بزرگ دیگه داره چیکار میکنه. سر صبح همه رو علاف کشیدین آوردین اینجا که چی؟ یعنی کارتاتونو درست کنین. اینجا مشهد گلشهر، طبق روال همیشه کارتای مهاجرینو مسدود کردن، کارتای بانکشینو. تو این زمانی که هیچ گونه عملیات مالی بدون کارت انجام نمیشه، مردم مجبور میشن اینجوری بریزن توی بانک، نه خارج از بانک، اینجوری صف بندن، ازدحام ایجاد میشه. اونم تو این وضع مریضی و کرونا که شعار اینا اینه که فاصله اجتماعی رو رعایت بکنن کنن، ولی عملا کاری میکنن که ضد حرفاشون انجام بشه. این بانک صادرات پاک دشت توی تهران، یک شهرستانه تهران، و وضعیت رو میبینید که کارت های عابر افغان ها رو قطع کردن و وضعیت هم امروز این هست. امروز هم پنجشنبه است. صدای چند تا از مخاطبان افغانمون رو شنیدیم که با مشکلات بانکی در ایران مواجه شدن. نگاهی کنیم به چند خبر کوتاه. در ایران فعالیت استخرهای عمومی در مناطقی که از نظر شیوع کرونا در وضعیت زرد و آبی هستند مجاز اعلام شده، اما گفته شده هر شیفت ارائه خدمات حداکثر 2 ساعت باشد. همچنین در مناطق زرد حداکثر 30 نفر و در مناطق آبی 50 نفر اجازه ورود به استخر در هر شیفت را خواهند داشت. همزمان دانشگاه علوم پزشکی تهران اعلام کرده که واکسن کوویران برکت در مرحله اول آزمایش‌ها به 35 نفر تزریق شده و هیچ عارضه‌ای نداشته. نخست وزیر عراق از کشته شدن یکی از فرماندهان داعش در این کشور خبر داده. مصطفی کاظمی در توییتی گفته نیروهای امنیتی عراق در عملیات اطلاعاتی توانستند ابو یاسر عیسوی را بکشند. در سال 2017 نیروهای عراقی با حمایت نیروهای ائتلاف توانستند با شکست داعش مناطق تصرف شده توسط این گروه را پس بگیرند. مقام‌های عراقی می‌گویند حمله هفته قبل داعش در بغداد می‌تواند نشانه از احیای دوباره این گروه باشد.
کریستال امبروز حدود 8 سال پیش جنبش پلاستیک باهاما را راه انداخت. هدف این کارزار مبارزه با آلودگی پلاستیک در باهاماست. کریستال چند سال قبل پیشنویس یک لایحه محیط زیستی را تهیه کرد و به وزیر محیط زیست ارائه کرد. در نتیجه تلاش‌های او دولت باهاما پارسال استفاده از پلاستیک‌های یک بار مصرف را ممنوع کرد. گزارشی ببینیم در این باره. مهم نیست چند سالتون هست، کجایی هستین یا نژادتون چیه. این دنیای شماست. حق شماست که در تصمیم‌هایی که روی زندگیتون تأثیر داره نقش داشته باشید. شما راه حل مشکل آلودگی پلاستیک هستید. خیلی مهمه که من به عنوان یه زن جوان سیاه‌پوست در خط مقدم مقابله با مشکلات محیط زیستیم. کار کردن با مردم عادی این پیام رو میده که هر کسی میتونه این کار رو انجام بده. این سیاره و اقیانوس منه. حق دارم براش کاری بکنم و نظر من مهمه. صندوق جهانی طبیعت تخمین میزند که تا سال 2050 میزان زباله‌های پلاستیکی در دریا بیشتر از ماهی‌ها باشد. زباله‌های پلاستیکی به طور جدی به سواحل باهاما آسیب میزنند. از چند جهت مشکل داریم. از یه طرف زباله‌هایی هستند که منشأشون مردم محلی و همینطور صنعت گردشگریه. از طرف دیگه زباله‌های شناوری‌اند که به ساحل ما میان. سوال اینه که می‌خوایم باهاشون چیکار کنیم؟ کریستال به فکر راه اندازی جنبش پلاستیک باهاما افتاد و سازمانی غیر انتفاعی با هدف مقابله با آلودگی پلاستیک راه اندازی کرد. او کلاس‌های رایگانی برای آموزش کودکان محلی تشکیل داد و تاکنون بیش از 500 دانش آموز داشته. کریستال همچنین پیشنویس لایحه‌ای را درباره ممنوعیت پلاستیک‌های یک بار مصرف تهیه کرد و با کمک دانش آموزانش ترتیب ملاقاتی با وزیر محیط زیست را داد. با خودم فکر کردم این یه ملاقات در سطح بالاست. پس انتظار میره که رسمی باشیم و منو به اسم خانم کریستال صدا خواهند زد. برخلاف انتظارها ما رفتیم تو، زدیم رو میز و گفتیم ما تغییریم، ما راه حلیم، ما میتونیم مشکل آلودگی پلاستیک رو حل کنیم. بعدش به وزیر محیط زیست از ضرورت اقدام فوری و ممنوعیت پلاستیک های یک بار مصرف گفتیم. کریستال توانست دولت را قانع کند تا با اقدام فوری مصرف پلاستیک های یک بار مصرف را ممنوع کند. بچه ها خیلی هیجان زده بودند. فکر می کنم وزیر هم اشتیاق اونا را احساس کرد. بچه هایی که دغدغه آینده داشتن و به شدت نگران محیط زیست و جزیره شون بودن. همین باعث شد که وزیر هم لایحه رو جلو ببره. کریستال برای کارهای محیط زیستیش در سطح جهانی شناخته شده. او جایزه محیط زیستی گلدمن در سال 2020 را برد. این چیزیه که ما انجام دادیم. ما بخشی از تاریخیم. ما تونستیم رو قانونگذاری تأثیر بذاریم. به پایان بخش خبری رسیدیم. ممنونم از همراهیتون.